out for those who surround you, need no funny kind. You can't see what's on my brain, I live inside my mind. Out of space and out of sight, you need me in my line. میخوام باهاتون روک حرف بزنم. چقدر موافق این هستین که بهتون برچسب به هم زننده دیوز زده بشه؟ خیلی بهم میاد. اگه نه باشه فهمیدم. راجع به بچه میلیاردر چی؟ با مزه است. از بچه میلیونر بهتره. فکر کن رابطه داشتن با این آدم چجوریه؟ پول پول پول. خب با توجه به اون توصیه شما به حامیان جوانی که الان برنامه رو میبینن چیه؟ که جاه طلبی خوبه. مخصوصا توی تحصیل. روی اهداف و رویاها و علاقه‌مندیاتون تمرکز کنین. با حس درونیتون پیش برین. خیلی اینو گفتم ولی حقیقته. و عشقو به تعویق بندازین. ممکنه هیچ وقت خوب تموم نشه. باعث حواس پرتیه. واقعا؟ آره. دلیلی نداره خودتون رو تو موقعیت شکننده‌ای قرار بدین که توش گاهی هیچ کنترلی روی احساس و افکارتون ندارین. پس آره. ازش دوری کنین. So tell me where we go from here. Tell me where we go from here. کدوم دختری تو دنیا همچین رابطه ای رو تموم میکنه؟ یه فامیلی دارم که دوستشی همسایه داره که با براک میرفته آکسفورد و میگفت اونجا بدجوری عاشق یه دختری بود. بی خیال، شرط میبندم دختر الان داره به خودش فحش میده. من میرم. فکر کردم خونت اینجا. یکم استراحت کن دختر. یا نه؟ Baby girl, you're so fine. I can't get you off my mind. Ooh girl, nah nah. Ooh girl, nah nah. تموم شد؟ پیام برای جوونا خیلی صادقانه بود. اما رسانه‌ها میخوان بکشنت. رسانه ها یه چراگاه برای بازیکنای کریکت، ستاره‌های راک و هنرپیشه‌ان. برای فرمانده صنعت نیستن؟ داری پیغامی میفرستی؟ داری چی کار میکنی؟ من دارم ازت خواهش و التماس میکنم که میخوام تو رو تو زندگیم نگه دارم، که با هم دیگه باشیم. آره شگه داره. میشه بپرسم؟ نه نمیشه. گرفتم. اینا رو ول کن. بازی داوینچی؟ گزارشا دارن آمادهشون کن. آره لازمشون دارم. تمام جزئیات در مورد کارو میخوام. تمام جزئیات در مورد بازی و همه چی، مخصوصا در مورد سابقه آدمایی که اونجا کار میکنن. و فقط 1 ساعت فرصت داری. بهتره بری سر کار چون شد 59 دقیقه و 7 حیا کجاست؟ رفت خونه. نیم ساعت پیش رفت. کارش دارم، بهش نیاز داری. خب اینجا نیست دیگه. یهو پا شد بدون اینکه به کسی بگه رفت. حیا با کار زیاد خودشو تبدیل به یه زامبی کرده. 3 شب پشت هم تو محل کارش خوابیده و میخواست تا ددلاین کارشو تموم کنه. فکر کنم تمومم میکنه. حالا واسه چی اینطوری دنبال حیا میگردی؟ ادغام. چی؟ چه ادغامی؟ قراره اخراج چی؟ نمیتونی اخراجمون کنی، تازه ترفی گرفتیم. من هزینه دارم، مام کلی خرج داره. میخوای حیا رو اخراج کنی؟ سلام غریبه. ها؟ نگاهشون کن، دارن بزرگ میشن. عزیزم
دل منم براش تنگ شده. میدونم، فقط بعضی روزا سخت‌تر از همیشه است. آره ولی اون داره نگاهمون میکنه. میدونم خوبه، هیچ وقت فراموش نکن. فراموش نمی‌کنم. رئیسه. آره اونو اخراج کن. میز کارشم ببین خیلی به هم ریخته است. عین بازار شامه. بسه بچه ها، کسی قرار نیست اخراج شه. پس جریان واقعا چیه؟ خب تو باهاش چی کار داری؟ اون داره میاد. کی؟ دوست پسرت منتظره. بی خیال هیزل، فقط رئیسمه. بس کن دختر، شاید عقلش بگه رئیس شرکتته ولی قلبش داد میزنه میخواد دوست پسرت باشه. راستش گاهی یکم با نمک میشه. واو، از قسمت گاهیش خوشم اومد. بهترین توصیف برای شوهر آینده نه است. بس کن، لطفاً بس کن. بذار ببینم چی میگه. نه. چیه؟ من کار. سلام آقای بوراک. نه اینطوری نه. سلام آقای بوراک. بوراک. سلام آقای بوراک. بوراک. سلام آقای بوراک. بوراک. آقای بوراک، حالتون چطوره؟ خوبم و خوشحالم که بالاخره توی شرکت داوینچیتون ملاقاتتون میکنم. البته الان شده داوینچیمون، درسته؟ بله. و این آقا کی هستن؟ ایشون مراده. عنوانی نداره ولی مثل من با احترام باش رفتار کنین تا یه دریانوردی آروم داشته باشین. بی احترامی کنین با هر چی دارین و ندارین غرق میشین. آره. شما ایشونو معرفی کردین. منم میخوام با تیمم آشنا بشی. متوجه حرفم شدین دیگه؟ بله. سلام. من فاریا هستم. منم ریمم. بس دخترا، درست نیست. اون فاریاست و اونم ریم. توسعه دهنده‌های برتر شرکتمونه. بازیکنای تیمی خیلی با استعداد و خلاقین. ولی همه چی کار نیست آقای بوراک. من عاشق رقصیدنم. منم همینطور، ولی بعضی شبا دوست دارم خونه بمونم. معلومه 7 روز هفته که نمیشه کار کرد. آره پس میدونی من آشپز محشریم. واقعا؟ آره. اون وقت غذای مخصوص چیه؟ خب هرچی، همه چی. وایسین دخترا، وایسین. حیا کجاست؟ راستش حیا ستون اصلی شرکتمونه. ستون حالی شد. اون وقت الان اینجا نیست. نه نیست، اما هست. روحش اینجاست. ناامید شدم. خیلی هم ناامید شدم ولی مشتاقم این حیا خانومو ببینم. بسرین اوه حیا کجایی؟ سلام، دارم میام تو راه هماره. اصلا مهم نیست. واقعا نیاز داری یه شب تو تخت خودت بخوابی. من ترجیح همینه که یه امروز خوب تو خونه استراحت کنی. زاده؟ آره خودمم. پس چرا صدات یه جوریه؟ دختر جوان، نمیدونی صدای رئیست چطوریه؟ نمیدونم. من چی؟ باید بلنشی بیای شرکت الان. یه مهمون ویژه خیلی مهم داریم. خیلی خیلی ویژه. آره الان راه میافتم، دارم میام. حیا دوست دخترم میشی؟ چی؟ با من ازدواج میکنی؟ باید با من باشی. زادن ببخشید من نمیفهمم. یهو چی گفتی؟ لطفاً فکر نکنم الان اصلا وقتی این حرفا باشه. من یه خالکوبی دارم. ببخشید اسم توه. چی؟ اسم تو رو خالکوبی کردم. منظور سینه زدی حیا؟ نه، فقط اسم توه. فهمیدی؟ خدا میام جفتتون رو میکشم.
میرسم. فقط بذارین پامو بذارم تو شرکت. این یه اعلام جنگه. حالا میبینین. سلام حیا. خوشحالم صداتو میشنوم. بالاخره داری میای سر کار؟ بله، یکم دیگه دارم راه میافتم میرسم شرکت. باشه. خوشحالم صداتو شنیدم. خداحافظ. I find it hard to read you. You never say what's on your mind, yeah. I'm going crazy all over you. Just for a second, can you try? Every time you've been calling, saying this is what I want, then you ghost for a week and leave me hanging all alone. Push me back, pull me in, and the other way around. Pull me in, push me back. خب بوراک، من تمام زیر و بم شرکت رو بهتون نشون دادم. اما سوال اینه که میخواین تو کدوم پروژه سرمایه گذاری کنی؟ پروژه بی. ببخشید ولی اون پروژه فناوری بازی این پروژه قابل تحمله. واقعیت افزوده باید بین طراحی و تجربه کاربر ارتباط برقرار کنه و من رویکرد جدیدی نسبت به گرافیک هوش مصنوعی دارم. لوگوی خرس تدی نماده. میدونی تصمیمم نهاییه، تصمیمم قطعیه و تصمیم من. اما فایل رو کپی کنی. منم نیاز به دسترسی دارم. کسی تارت تمشک میخواد؟ حتما. When all is said and done, when all is said and done, we went head first into the waves. We were right there in the eye of the storm. When I look back, I see it clear. I tried but couldn't give you more. You were a great one at the wrong time. I could never give you what you need and deserve. We went head first into the waves until we crashed and burned. No, I wasn't the one, but I hope you think of me with love when all is said and done. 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 Maybe in another life we could have worked it out, but we got too close to the sun. Maybe in another life we could have worked it out, but we got too close to the sun. When all is said and done. میشه جلوی پاتو نگاه کنی؟ من داشتم درست میرفتم. عوضی. دست و پا چلوسی. When all is said and done. ببخشید. نه چیزی من معذرت میخوام. فکر کنم داشتم از بیراهه می اومدم، همینطوری سرعتم زیاد بود و همین باید رفتیم تابلو خوردیم. بزنن. اصلا تقصیر دانشگاه است. دانشگاه همه میدونی چیه؟ حقاته. باید تابلو میذاش، باید مینوشتن که مثلا دانشجو حواستون باشه اینجا بیراه هست. دانشجو حواسشون نیست. آره، یا دانشجو از راه درست نمیان. آره. راستی من بوراکم، سلام. دانشجوی مهندسی هم تو این دانشگاه درس میخونم. البته مشخصه دیگه. چه حرفی من نیستم. حیا برونت وحشتناک آواز میخونه. آره. ببخشید من تو اینجور موقعیت ها دست و پامو گم میکنم ولی آره منم دست و پامو چه گم خوبه میکنم. یعنی چیز دیدی ما یه بچه اشتراک داریم. آره بازم عذر میخوام. میخوای اینا رو جمع کنم؟ آره اجازه بده. خودم برمی‌دارم. نه صبر کن، من برمی‌دارم. چیزی نیست، تقصیر من بود. من داشتم اجازه بده. من اینم از اینا. خب نه نگه می‌دارم. تو داری میری کتابخونه؟ متوجه نمیشم. برای چه این پروژه بی رو انتخاب کردی؟ اگه خراب شه خیلی ضرر میکنی. دلیل خودمو دارم. دلایل نه؟ آفرین.
حیا زیادی بلند پروازه. غرق شده. از ما انتظار نداشته باش نجاتش بدیم. ما کار داریم. ولی مشکلی با کار با بورک نداریم. اون فرق میکنه. اون بچه میلیاردره. ولی اون حیاست. حیا. دقیقاً. انرژی خوبی داری. مشتاق رو کراست. آفرین بچه ها، معرکه است. اجازه است؟ فکر میکنی زیاده روی کردیم؟ مطمئن بودن بهتر از شک و تردید. بگذاریم. حالا میخوای من چی کار کنم؟ فعلا همون کاری که گفتم بکن. گرفتم. ممنون مراد. آقایون، تمام دسترسی‌ها رو به فایل‌های پروژه بی باز کرده. یه بررسی میکنم. ایشون هست. قبلا هم دیدینش. بله، به فرض اینکه در جریان کار نیستین باید بگم که برای تازه کارها I find it hard to reach you. درسته. کار ادامه پیدا میکنه. اجازه بدیم بگم که حیا میزبان فوق‌العاده‌ای. خب پس حیا چطوره ببریشون یه دوری توی شهر بزن؟ What do you want from me? باشه، هرچی تو بگی. عالیه. فکر خوبیه. دیدگاه‌های جدید. Can you learn to love your weakest side? Little sad eyes. الو. حیا عالیه. تو هم تا دیر وقت کار میکنی. خوشباره پروژه پی. بوراک. ببخشید جواب دادی، خودم رو معرفی نکردم. ولی بگذاریم. راستش من درایور اثر انگشت رو از فایلان گم کردم. درایور ایزومتریک. نه، پیش خودته، بهت دادنش. خب الان ندارمش و خیلی هم بهش محتاجم و مطمئنم که تو شرکته. توی داوینچی؟ آدرس خونمون برات میفرستم. با فایل که اومدی زنگ حراست رو بزن. چرا خودت نمیری شرکت که پرونده رو برداری و بری خونه؟ دوست داشتم سوالتو. میدونی که این وظیفه رو نمیتونم به کس دیگه‌ای بسپارم، نه؟ فقط من. فقط تو. میبینمت. Hi, what do you want? What do you want? دیگه. و یه چیز دیگه، میشه لطفاً یه لیوان کاپوچینو هم سر راحت بگیری؟ لطفاً. نمیشه این کارو به یکی دیگه بسپاری؟ یه چیز دیگه هم میخوام. یک هات داگ و پیاز سرخ شده به همراه سس تند اضافه. این ترکیب عجیبو میشناسم. آره. خیلی بامزه. حیا. این قراره یه سفر باشه برای من و تو. قراره یه سفر فاجعه باشه. شنیدم چی گفتی؟ You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. And that's what made me fall in love. 'Cause you've got style. شب بخیر. شب بخیر بورک. میشه اینو بگیری؟ فایلای ایزومتریک و کاپوچینو؟ آره، و اونم هات داگته با پیاز گریل و سس تند اضافه. یادت موند؟ You got a smile that makes the sun rise. من یادم نرفته بود. You make it shine. پیاز رو هات داگ؟ بیخیال. خیلی هم خوبه. با این تا صبح بیدارم. خوبه دیگه. بیشتر وقت داری به من فکر کنی. با دلی که درد میکنه، با یه قلب شاد و راضی. حالا وقتشه. یه گاز بزن. تو خدا فقط یه گاز بخور. یه گاز. از نقطه همنم خارج میشم. اگه بخوای میتونیم نصفش کنیم. من خیلی خستم. میخوام برم خونه، میخوام برم روی تختم، میخوام بخوابم، آرامش میخوام بوراک. گمونم هنوز یه وجه اشتراک داری. گمونم. Oh, I want you. Can't you see? I want you. I believe 'cause I want you. Here with me, I'm gonna go crazy. I'm gonna go crazy for love. یواش. خب
خوشمزه است. خوبه. گفتم که خیلی خوشحالم. اسمشو چی بذاریم؟ اسمشو چی بذاریم؟ خاطره. خاطره. آره، اسمشو خاطره میذاریم. I believe 'cause I want you here with me. I'm gonna go crazy. I'm gonna go crazy for love. چیه؟ بازارگابی پروژمون. خب باید یه تغییراتی بدیم. یه جاهاییش تغییر میخواد. چرا؟ جمعیت شناختیمون، اهدافمون، مخاطبا همشون. آره اما اصل بازی این بود که مخاطب هدف نادیده گرفته میشد، اما فروش، سود، سهم بازار همه چیز در نظر گرفته شد و حالا ما بازی رو به طور کامل آماده کردیم. چقدر از گزارش رو خوندی براک؟ اسم کاراکترها چیه؟ ازت میخوام که نوع اصلی اون چیز مشخص کنی. خرس تدی. یه خرس کوالاست. به عنوان یه خرس کوالا زندگی میکنه. نفس میکشه و وجود داره. به رسمیت شناخته میشه. باید بیشتر هماهنگ بشی. فقط جنبه تجاریته که خوبه. یعنی چی؟ یعنی هر نقطه داستان باید آستانه مشخصی داشته باشه. پس اندازه‌گیری‌های درآمدی افزایشی رو کنار بذار. ولی نه اینکه به طور کلی نادیده گرفته بشن. تو همین الان جرگین فهمیدی بعد کار منو به خودم یاد میدی؟ زاده این گفتش که خرس تدی کوالا اسم داره. اون یه اسم فرضی و اولی است. به هر حال یه اسم داره. پوکی. اسمش پوکیه. You close your eyes, turn hands to fists. I know that sign will make me hit. Come now, we can fight this. Baby, come now, let's rewind this. Yeah, we will sin to make us last. Oh yeah, we'll drown this one too fast. یک شنبه بهتر عذرخواهی کنه. قبول نمی‌کنم. بذار رو بلنگو. باشه. الو. سلام. ببخش یک شنبه مزاحمت شدم. بگو. باید بابت رفتارم هم عذرخواهی کنم. اون روز تو شرکتمون خیلی رفتارم زشت بود. خب همه کلی استرس دارن و با یه کلی پول تو هم وسط، پس درکت میکنم. آره، مطمئن بودم که دلیلش رو درک میکنی. ولی اگه هم نمی کردی فکر کردم بهتره بفرستمت خرید کنی. برم خرید؟ آره درست شنیدی، ولی باید بریم مرکز خرید اسپرینگ و حد اکثر 2 ساعت وقت داری. حتما یه دلیل دیگه داره. من اینطوری فکر نمی کنم. و بعدش هم وقتی رفتی میخوام یه لباس رو برای یکی از دوستان بیاری. لباس برای یه دوست؟ آره، به زودی کارت اعتباری تو میگیری. بورک، چرا از رانندت نمیخوایی که این کارو برات بکنه و از کجا میدونی که من با این قضیه مشکلی ندارم؟ برو درو باز کن. داره خوش میگذره. تو که دستیار شخصیش نیستی حیا. میدونم. خب میتونی قبول نکنی. آره، چرا قبول نکنم؟ بیا بریم خرید. You and I love to lie, anything to survive. Round and round, we're living Phoenix style. خیلی مزه داد. راحت بود. یعنی چی؟ یعنی کاراش، عذرخواهیش، خرید برای دوست فرضیش. چه شکاکی؟ خب یعنی تا جایی که میشناسمش جواب کوتاهش بله است. میخوای بری همه چی رو پس بدی؟ نمیدونم چی میخوام. حسودیت شده چون شاید دوست دختر داشته باشه. 100% نه. کمترین نگرانیمه. ولی یه نموده کنجکاوی. اون
تو ذات آدمه. هر چی میخوای اسمشو بذار. شما عاشق هم بودین. خیلی‌ها نمیتونن این کارو بکنن. هیزل بس کن. ببخشید، ولی من تقریبا هر چی که لازم بود و گفتم. بریم یه فروشگاه دیگه. بیا. You close your eyes, turn hands to fists. I know that sign will make me hit. واو. هیو کف کردم. من افسرده شدم. بی خیال، حالا که اینجاییم بیا حالشو ببریم. تگ قیمت نداره؟ یعنی چی؟ آره، چون اگه قیمت رو بپرسی یعنی واسعت نمیرسه. وایسا. ببخشید، ما باید یه لباس رو برای آقای بوراک ببریم. بله درسته. آقای بوراک، شما دستیارشین خانم؟ نه خیر، همکار. دارم لطف میکنم. چه بانمک؟ اگه برین بسته رو بیارین منم پولشو میدم و میرم خونه. بله، ولی اول باید پروفش کنید. گفتن لباس باید قبل از خرید پروف بشه. اون مال من نیست. میدونیم، ولی اندازه هاتون با کسی که قراره لباس رو بگیره یکیه. شماها خبر نداشتین؟ معلومه که نه. به هر حال باید طبق خواسته آقای بوراک عمل کنیم. بفرمایید. نه، میتونین بسته بندی کنیم و بیارینش اینجا. There's one thing I know I came too far standing here at the crossroads can't look back I still got hope. یه خبری هست و تو به هم نمیگی. فقط میخواستم تنبیهش کنم. من زخم خوردم. هنوز ناراحتی؟ تو بودی چی کار میکردی؟ باید تمومش کنی. آره. تو تا حالا زخم خوردی؟ به زندگی چنگ زدی؟ مجبور شدی برای حفظ جونت با دست خالی اون ریسمانو بگیری؟ فکر نکنم. ولی من میدونم چه حسی داره. اگه سر تو هم میومد دیگه اون آدم سابق نمیشدی. The road is long and it gets cold, but I move on, I can't let go. There's one thing I know I came too too far. Standing here at the crossroads, can't look back, I still got. واو، این دو نفرن. این کیه دیگه؟ دست راست بوراک. مجرده. ساکتم. میدونم. تمام جریانو میدونم. فقط اومدم ببینم کی هستی. از جون من چی میخواین؟ شما یه گذشته‌ای دارین و فقط همینو میدونم. من نمیتونم. مجبوری. باید بتونی. شاید درست بشه اما نمیتونم قول بدم. این توصیه رو به بوراک کردی؟ براتون یه ماشین خبر کردم. چه بانمکی هیا. بیا بریم. پاشو. The road is long and it gets cold, but I move on, I can't let go. There's one thing I know I came too far. Standing here at the crossroads. همونجا میذاشتی. باشه. ترجیح میدم امروز رو فراموش کنم تا اینکه اون چیزا رو نگه دارم و یادم بمونه. خوش به حال خودم که کم حافظم. من خیلی احمقم. چرا احمقی عزیزم؟ باید از مراد سواله بهتری میپرسیدم. سواله که میخواستم جوابشونو بدونم. من خیلی احمقم. مثلا چی میخواستی بپرسی؟ باید میپرسیدم قضیه بورا کی میخواد تموم بشه. عزیزم گوش کن، اون جواب سوالای تو رو نداره، نمیتونه اینا رو به جواب بده. راست میگی. تو راست میگی هیزل. تو چته؟ یکم آروم باش. من دارم دیوونه میشم.
چطوری اینو تفسیر کنم؟ اون اینجا چی کار میکنه؟ خودش گذاشتتش اینجا؟ باز داره با هم بازی میکنه. نه آروم باش، منو ببین، آروم باش، نفس بکش. چیزی نیست. من جواب میخوام. جوابمو میخوام. وای دختر، عجب اوضاعیه. چی شده؟ ما از این عصبانیت من و دروغای مزخرف تو گذشتیم. فقط من و تو، نه اون برو که میگرده، نه حیای کارمند فروشت و فرمان بردارت. تو چیزای بیشتری رو از دست میدی تو من. حیا تاکسیت کجاست؟ خیلی تا بنده کارت روی مخه. پس فروشگاه تا اینجا رو پیاده اومدی؟ آره، انتقام واسه یه زن مثل آدرنالین شیرینه. بیا بریم خودتو خوش کن. بیا وای نیستی. تو همینجا میمونی، همینجا وای نیستی جلوی من و توضیح میدی. خوب به حرفات دقت کن. باشه، فروشگاه و لباس و خرید همشون اشتباه بود. معذرت میخوام، عذر میخوام، بابتش واقعا متاسفم. من فکرشم نمیکردم که اینطوری بشه. فکر نمیکردم تا این حد پیش بره. کارات یه عواقبی داره. معلومه که داره. آره داره، میدونم. تو خودتو به زندگیم تحمیل کردی، خرابش کردی. از زندگی حرفیم تو زندگی شخصیم برابرم بازی کردی. بازی کردم. ببخشید ولی تو دیگه. تو میدونی چطوری درستش کنی؟ چطوری؟ زندگیم برو بیا. هنوز سعادت مقطعی منم نزدیک نشد. پس از الان بگم که احتمالا شام تولد فردا رو نیام. از موقعیتم آگاهم و میدونم غیبتم چه تأثیری میذاره و اگه شما و آقای بوراک و داوینچی تا سال دیگه یه 3 ماه سودآور میخواین، باید اجازه بدید که فردا نیام. باشه، من درک میکنم، اما دلم میخواد اونجا باشی. باز فکراتو بکن. باشه حتما. بیرون رفتن از زندگیم اینطوری نیست. وقتی چیزی واسه از دست دادن نداری اینطوریه. این لباسه شیک. منو که میشناسی. آره. من از حماقتت خوشم نمیاد ولی از استقامتت میترسم. 50% نرخ تایید. قبول میکنم. این که اصلا به غرور من احترام نمیذاری خیلی میارتت پایین. شاید. بالاخره آدم باید از یه جا شروع کنه. من خسته تر از اونم که بخوام باهات بحث کنم براک. باور کن. میدونم. دیگه واجب شد برسونمت خونه. اونم سعی و ساله. از خودم متنفر میشم. نمیشی. Here comes the fire, melting your tires, burning your wires. ببخشید اشکالی که نداره.
داره. نه پاهام دارن منو میکشن. میتونیم یه جا وایسیم و پاهاتو ماساژ بدیم؟ او نه. تنها بودن توی خونه تنها درمونیه که نیاز دارم. پروژه که بی. میتونی همینجا نگه داری؟ ببخشید نه، نمیشه. راستی هنوز ماشین سواری طولانی رو دوست داری؟ خیلی وقت این کارو نکردم. نمیدونم. اون موقع جوان بودم. جوان بودی؟ جوان بودی. زمان پدیده که عجیبیه. چطور؟ چه کارایی که نمیتونه بکنه. بعضی وقتا میتونه همه چی رو درمان کنه. تقریبا همه چی. گاهی هم درد و شدیدتر میکنه. باید اینو یادمون باشه. نه. نه. باید یادمون بمونه. مربع فرضی مساوی با جمع دایره دو طرف. بعد من میگم هی این قضیه فیثاغورسه و تو میگی چرا بازم اینه. گرفتیم. هی برک. بخواب عشقم. بازم خوابم برد؟ بله. تو خسته ای. منم مراقبت بودم. حتما میافتم. خیلی از خودت کار میکشی. من بهت ایمان دارم. واقعا؟ چی کار میکردی؟ قضیه فیثاغورس. چرا بازم اینه؟ هنوز به نظرم خیلی خوشگلی. چرا ازم جدا شدی؟ سلام، صبح بخیر. سلام. متاسفانه صبح نیست. چی کار میکنی؟ هیا وایسا. میشه لطفاً بری کنار؟ آره حتما. برو تو. خب برو همه چی هم فراموش کن. برو تو تختت خوب استراحت کن. فردا تو دفتر میبینمت. انگار که انگار چی؟ انگار هنوز به خاطر شکستن رابطمون بهت بدهکارم چون باز به زور وارد زندگیم شدی. تو هر چی که بخوای نمیتونی به دست بیاری. تموم این سالها این دردو تو وجودم به دوش کشیدم. من نه تو. پس آره یه توضیح بهم بدهکاری. تو تنها نیستی. هیچی بهت بدهکار نیستم. متاسفم. نه به خاطر کاری که کردم، به خاطر دردی که کشیدی. ها نمیشه نه نمیشه. وایسا اینو جواب بده. هیا چی شده؟ میخوام از زندگیم بری بیرون. چی کار کردم که رفتارت اینقدر با هم عجیب شده؟ آخه چی شده؟ دارم ازت خواهش و التماس میکنم که تو زندگیم نگهت دارم، که با هم باشیم. من و تو. ببخشید من تو نمیدونی ولی من میدونم. چی رو میدونی؟
که قلبم دیگه مال تو نیست. این کارو نکن. من میدونم که دوستت دارم. پس چی؟ اما این عشق نمیتونه دووم بیاره. عشق من میتونه. منو ببین، خواهش میکنم این کارو نکن. عشق من میتونه. عشق من به اندازه کافی قویه. من میدونم خودت بعداً میفهمی. فقط باید بهم فرصت بدی که نمیدی. فقط همینو میخوام. تو گوش نمیدی. چرا؟ ولی من تویی که گوش نمیدی. دارم بهت یه چیزی میگم. گوش میدم. فقط نمیکنی. منو نگاه کن. دارم نگات میکنم. فقط میخوام برفام گوش کنی و بفهمی چی میگم. منو نگاه کن. اصلا نمیفهمی که من و تو لیاقتمون خیلی بیشتر از این حرف هست. باشه فقط باشه. فقط یه سال بهم وقت بده. قول میدم. فقط یه سال وقت بده. به اندازه کافی پول در میارم. رئیس همه میشم و کارو میکنم به یه نقطه امن برسیم. یه فضای امن که بتونیم تمام این چیزا رو پشت سر بذاریم. فقط تنها خواهشی که ازت دارم تمام این چیزایی که الان گفتی فراموش کن. تکرارشون نکن. خواهش میکنم تکرارشون نکن. چرا میتونم؟ من نمیتونم. خواهش میکنم تو هم میتونی. نمیتونم. من بیخیال شدم. باشه من بیخیال شدم. نمیتونم بذارم زندگیمو تو هدایت کنی. سرنوشتمو خودم پیش میبرم. نمیشه فقط چون تو میخوای زندگیمو دست تو بسپارم. مهم نیست تو چی میخوای. فراموشم کن. راحت تری. نمیتونم. تو نباید این تصمیمو بگیری. من تصمیممو گرفتم. تو میخواستی ازدواج کنی ولی نکردی و به خاطر اون امنیت منو ترک کردی. امنیتی که به دستش نیاوردی. پس ازت میپرسم اگه چه اتفاقی افتاد؟ توضیحی برات آماده نکردم. ممکنه هیچ وقتم نگم. چی؟ Oh, it's the love you are, so unconditional to me, deeper than any scar, higher than any star I reach. Oh, it's the love you are. هیا بازم دیر کردی. جوا اسکریپت واسه آپدیت خرس تدی کجاست؟ روش کار میکنی؟ ROI واسط فرستادم. اصلاحاتو انجام بده. هیا باشه. هیا باید با انیماتور تماس بگیری. باشه میگیرم. پس عشق من دیگه برات هیچ اهمیتی نداره. من سعی کردم قلب و روحمو برای تو گذاشتم. ولی اینطوری نمیشه. اگه نمیتونی درک کنی متاسفم. فقط ببخش و فراموشم کن. نمیتونم. تصمیمش با تو نیست. Don't you feel it burning deep inside your bones? You know you're too fucked up. And I know that you are not. And we know it's not enough. After all, they call you a murderer. Everyone around me is cold as stone. I can feel it burning deep inside my bones. I know I'm so fucked up. And you know that you are not. And we know it's never enough. گزینه دیگه ای نیست عزیزم. بهش بگو. نمیتونم. غیر ممکنه.
همون داره درد میکشه هم تو. دارین هم عشقتونو حروم میکنین هم زندگیتونو، سالای با ارزشتونو. چی میخوای بهش نشون بدی؟ بگو. گلا خوب شدن. به خاطر منی دیگه. اون نباید بفهمه، وگرنه نابود میشه. اون الانم دلش شکسته حیا. تو هم همینطور. اینطوری هم به اون کمک میکنی هم به خودت. این دروغ تو داره عشقیو که بینتونه نابود میکنه. باید برم، ولی قول میدم فردا برگردم. فردا میبینمت. باشه؟ سلام. من کنارتم. خیلی ازت ممنونم. من خیلی دوست دارم. منم دوست دارم پوکی. هی، یه چیزی برات خریدم. روش یه خرز تدی منو یاد تو میندازه. گذاشتمش اونجا. خیلی قشنگه، مگه نه؟ خیلی خوشگل. خنگولین خرز تدی نیست، کوالاست. چیه؟ خرز کوالا. شبیه اونه؟ میتونیم اینطوری صداش کنیم. نه، میخوام پوکی صداش کنم. متشکرم پوکی. هی، همه چی درست میشه باشه. همه چی حل میشه. آره. لباس امشب تو انتخاب کردی؟ آره، و برای یه کاربردم طراحی شده. واسه چی؟ چیزی که تمام مردا میخوان. عزیزم، باید یاد بگیری که ساده باشی. بوراک اینجوری دوست داره، بدون مبالغه. مشخصه. خودش کجاست حیا؟ جشن تولد اونه. بوراک دیگه باید منتظر یه ورود غیر عادی باشه. دقیقاً. چه شب با شکوهی، چه افتخاری. عالی. یه سال بزرگتر شدم، ولی به قول معروف آدم بزرگ میشه و یاد میگیره و از این حرفا. نمیخوام معرفی تک به تک داشته باشم، به زودی با هم دیگه آشنا میشین و اینجا بذاریم به یه نفر معرفیتون کنم. ایشون حلیف هستن، نامزدم. خوش بگذارونیم. بیا بریم. Gave away my heart to a stranger.
If time was bendable, why the years go by so slow, as if it wants to remember. All the mistakes, foreign places, bitter taste, and all the lonely days. Try to stay upright, but it all went wrong. Gave my heart to a stranger. Father, forgive me for it, but I don't wanna hurt. This pain is what it means to have it. Then I'd rather be without it. Give away my heart to a stranger. Footsteps outside the door. My head against the bathroom floor. Trying to distract me from feeling. Now in hindsight, no, never mind. It's too late now to go back in time. Call it lesson learned, 'cause I learned how to lose. I gave my heart to a stranger. بالاخره ایشونو دیدی. آره ایشونه. مشخصه، به همون زیبایی که میگفتی. آره هست. هیا باعث افتخارمه. تو خودت خیلی جذابی. مطمئنم خیلی هم خوبی. تو خیلی جذابی. نباید اینو بگم ولی راستش انتظارشو داشتم، ولی نه تا این حد. براک ازت خیلی تعریف کرده. ولی تو منو خیلی غافلگیر کردی. کارای براک دیگه. براک بهم گفت طراح بازی فوق‌العاده‌ای هستی. دیگه؟ خب همین طراح بازی فوق‌العاده دیگه. یا من چیزی رو نمیدونم. واقعا تو طراحی بازی فوق‌العاده است. البته تو هم عزیزم. عشق زندگیم. امیدوارم خوش بگذره. باشه؟ خوش بگذره. باشه؟ خب دیگه میبینمت. بریم؟ بریم. کجا بودی؟ اینجا فقط از این همه هیجان یه نفسی تازه می‌کردم. براک نامزد کرده. غافلگیر شدم. داشتم فکر میکردم باید یه قهوه با هم بخوریم. یه جای خوب، من و تو با هم. نظرت چیه؟ زاده نمیدونم چی بگم. خب دعوت من سر جاشه. میخوام یکم با هم وقت بگذرونی. وقت بگذرونی؟ آره. خوب گفتی. من به سر خوبیم. باشه بهش فکر میکنم. باشه خوبه. عجله نکن. من دیگه برم. آره میبینمت. میبینمت. خب کی از مهمونی رفتی؟ زود رفتم. من خیلی موندم. آره خیلی خوش گذشت. یه موفقیت بود. باید بیشتر از این کارو بکنی. تولد براک فقط یه بار تو ساله. درسته. پروژه بی در چه حاله؟ پروژه بی داره پیش میره ولی نمیتونم احساسمو نادیده بگیرم. زادن ما رابطه داریم. رابطه یه کاری داریم. آره ولی هیچ وقت همچین حسی نداشتم. هیچ وقت به هیچ کس این حسو نداشتم. و فکر میکنم این عشقه. واو خیلی خوب. زادن به نظرم خیلی متاسفم حیا. خیلی متاسفم ولی خب حسم اینه. باشه. عجله نکن. هر چقدر بخوای وقت داری.
وقت برای چی؟ شاید برای اینکه عاشقم بشی. حیا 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 باید باهات حرف بزنم. در مورد بازخوردتو میخوام. برداشتت. در مورد خبرنگار مجله لیمونه. لیمونه؟ درست میگم لیمونه؟ آره دیدیش دیگه. وایستا کی؟ الیف تو تولد براک. اون خبرنگاره دیگه. یعنی نامزد براک؟ نمیفهمم. گاهی مجبور نیستیم بفهمیم. باید یه اصلاحاتی توش بدیم چون من از محصول نهایی اصلا راضی نیستم. مطمئنم میتونیم یه کاری بکنیم. پس چطوره که ببین من بعداً بهت زنگ میزنم باشه. یه مشتری مهم اومده. بفهم خوش میگم بعداً بهت زنگ میزنم. سلام چطوری خوبی؟ همه چی خوبه؟ آخه معمولاً همینطوری نمیای تو. چیزی لازم داری؟ همه چی مرتبه؟ تو خوبی؟ مطمئنی؟ اگه چیزی لازم داری فقط میخوای بشینی؟ ایستاده راحتم. مطمئنی؟ باش. آب میخوای؟ بگم آب بیارن؟ قهوه؟ باید حرف بزنیم. باید حرف بزنیم. باید همه چیزو برای هم رو کنیم. تو حقته بدونی. خب بالاخره یه نفر تصمیم گرفت که حرف بزنه. آره بالاخره. سورپرایز حیا مال؟ آره حیاس. بدجوری منو ترسوندی. حالا چطوره؟ من خوبم مشتاق دیدار. بیا اینجا. ددلاینمون نزدیکه. من باید برم. آره این حیای خودمونه؟ حیای خودمونه. همیشه سخت کوش بودی حیا. تأمینه از کجا فهمیدی اینجا کار میکنم؟ و چند وقت منو زیر نظر داری؟ غافلگیر شدم تو دفتر پسرمی. من وارد زندگیش نشدم. اون اومد من کاری نمی کنم. میدونم قضیه چیه. جایگاه تو رو میدونم. بهتره در مورد گذشته حرف نزنیم. در مورد آینده حرف بزنیم. براک آینده است. اون پسر منه. منم حتما ازش محافظت میکنم. به هر قیمتی. حتی هیچ وقت نمیفهمی مادر تنها بودن تو این دنیا چطوریه. هیچ وقت نمیفهمی. حواسم هست که براک موفق بشه و شاد بشه. و اگه کسی هر کسی سر راهم بیاد نابودش میکنم. این یه جنگجویی مادرانه است. تو درک نمی کنی. من هیچ وقت نمیذارم براک آسیب ببینه. خیلی وقتتو گرفتم. به کاری که میکردی ادامه بده. Open our eyes again to see our brother's pain. I hope they see it. 'Cause I wanna see it. I hope we believe it. I wanna see the love. I want to see love all around you, all around you. پوکی I see it every day. میخوام پوکی صداش کنم. Why'd you hesitate?
Is it serious? Is it fake? I can differentiate. بذار بزنمش به تو. دوست داری؟ بلش کن. نکن. الان غذا لازم دارم وگرنه بیهوش میشم. باشه بذار یکم کمکت کنم. پس بیا. اینم از این. حالا بیا بریم. زود باش. پوکی الو سلام. تهمینم. کار بهتری نداری با وقتت انجام بدی؟ گوش کن دختر. بله پای تلفنم دیگه. باهوشی. برای همین میتونی پیش بینی کنی. باید چی رو پیش بینی کنم؟ نتیجه رو. اگه براک چیزی از گذشتمون بفهمه دنیا رو برات جهنم میکنم. میتونم زندگیتو نابود کنم و میفهمی که من این کارو کردم. شما و خانوادت مثل یه جزرومت بعد وارد زندگی میشین. من اینو نمیخوام. بعدشم باید استراحت کنی تا همین استعداد افتضاحه. این 8 قربان. نه نیست 6 مراد. چشات نمیبینه؟ 8 قربان. اینجا نوشته ببین 6 6. آقای بوراک برای شماست. چیه؟ چیز بدیه؟ بستگی داره. به چی؟ حیا داره نامزد میکنه. تو هم دعوتی. باید راجبش بیشتر بهم بگی. مجله قراره هزینه تبلیغاتش رو 2 برابر کنیم. بی خیال، خبر تو بهترین شکار رسانه هاست. ما خوشحالیم و میخوایم تو هم خوشحال باشی. امروز عصر با تو اینجا انگار که خوشحالم. منم از کار کردن با تو خیلی خوشحالم براک. انتظارای زیادی دارم. باید هم داشته باشی. فقط این چیه؟ همه چی مرتبه؟ ببخشید من یه دوستی رو باید ببینم. فقط یه دقیقه طول میکشه باشه. یه همکار قدیمی. مراد خیلی وقت ندیدمت. خوشحالم میبینمت. منم همینطور تهمینه. میشه منو با خودت ببری شرکت بازی؟ میخوام بیشتر در جریان باشم. حتما. تا چند دقیقه دیگه میرم. یه چیز مهمی هست که باید بهتون بگم.
بگو. خودتون میدونین که سابقه تمام اعضای تیممون رو چک کردیم. این سوابق حیاست. همونطور که میدونید حیا با بوراک دوست بود و مادرش هم مریض بود. منظورت از این حرفا چیه؟ هیچی. مراد، میخواستم برم بهتون میگم. جای با کلاسی برای قرار گذاشتن نه؟ آره درسته. فکر نمی کردم که بیایی. خب مجبور بودم. تو زنگ زدی و گیج شده بودی. باید یه چیزی رو بدونی. خیلی خوب. میتونم کمکت کنم. تو اونو ازم گرفتی. خیلی خوب. من و حیا اون رابطه ایو که فکر میکردی نداشتیم. من اونجا بودم. من میدونم. من اونجا بودم. همه چی رو با جفت چشام دیدم. تو چیزی رو دیدی که یه دل شکسته دوستاش ببینه. از ظاهرت مشخصه که هنوز عذاب میکشی. وقتی اسم حیا رو میارم بازم در مورد اون واقعیت تلخ گیج میشی. آها درست. واقعیت تلخ. و اون واقعیت چیه؟ حیا نمیخواست ترکت کنه، ولی میدونی چی شد؟ مجبور شد. چی؟ درست شنیدی. مجبور شد. باور کن. نه اون موقع من دلیل جداییتون بودم، نه الان دلیلش منم. حقیقت تاریکی پشت این دلیله. ممنون که این کارو برام میکنی. ببین، مطمئنی کار درستو میکنی؟ واقعا دوستت داره؟ آره؟ عیبی نداره. برو بشین. Simple things didn't know I miss until they're gone. میدونم وقت بدیه، ولی مهمه. اینم میدونم که اون حالش خوب نمیشه و تو بدجوری داری عذاب میکشی، ولی چیزی که باید گفته شه باید گفته بشه. بوراک. باید بهت بگم دفعه پیش بوراک تو دانشگاه MIT بورسیه شده بود، ولی نرفت به خاطر تو. و حالا از دانشگاه آکسفورد بورسیه کامل گرفته و باید بره. مواظب باش همینه، روی یخ نازکی هستی. سریعتر اسکی میکنم. من التماس کردم، خواهش کردم که بره و قبول کن که سعیمو کردم. باید بیشتر تلاش کنی. من فقط میخوام از مامانم مراقبت کنم. رازیش کن، متقاعدش کن که باید بره. اگه دوستش داشته باشی متقاعدش میکنی. این کارو نکن بوراک. این کارو با من نکن.
این کارو با من نکن. ایولا نباش. نابودم نکن. نابودت کنم؟ نابودت کنم؟ تو حیا رو نابود کردی، عشقمونو، رابطمونو نابود کردی، هرچی که داشتیم. تو داغونم کردی، نابودم کردی، همه چی ازم گرفتی، منو تیکه تیکه کردی. اون وقت من هیولا، من داشتم ازت محافظت میکردم، از خودمون. چجوری محافظت میکردی؟ با بیرون کردن حیا از زندگیمون، از زندگی من؟ آخه اون چه ضرری میتونست برامون داشته باشه؟ ها؟ نباید این کارو میکردی. نمیفهمی؟ نباید این کارو میکردی. نباید. تو واقعا یه آدم بیرحم و بد و خودخواهی. این واقعیته. تو اینطوری هستی. تو نباید این کارو میکردی. ما همینیم. بیرحم، ظالم. چی؟ تو خونمونه، تو خون توه. ما همینیم، بیرحم و ظالمیم. تو پسر منی، تو هم همینطوری هستی. من عین تو نیستم مامان. هیچ وقت عین تو نمیشم. تو افتضاحی. من نیستم. من عین تو نیستم. تو آینه نگاه کن. تو آینه نگاه کن. دقیقاً عین منی. آره. میخوام بدونی. میخوام اینو درک کنی. این حقیقتو که حیا وقتشه بیا بریم. خوشحالم تونستی بیایی. متاسفم. فقط یه دقیقه گوش کن به چیزی که میخوام بگم. فقط گوش بده. میخوام همه چی رو بدونی. همه چی. حرفی باقی نمونده. چرا هست؟ من خیلی
خواهش میکنم فقط یه بار گوش بده. من همه چی رو میدونم مادرم با چی کار کرده. میدونم چه دخالتی کرده. همه چی رو الان دیگه میدونم. وقتی مادرت داشت میمرد نمیدونستم چه دردی داره میکشی. آی خدا، واقعا متاسفم. ببخشید. من میخوام بدونه که من نمیدونستم. حالی که میدونی. آره الان میدونم. دوست دارم. اون موقعم دوست داشتم، الانم دوست دارم و تا آخر عمرم عاشقت میمونم. فقط الان نرا. میدونی آخه این کارا چیه؟ تو اینطوری نیستی. من همینم. تو اینطوری نیستی. من اینطوریم. این یارو، این پسره، اینطوری بودن تو اینجا، تو اینطوری نیستی. من همین نیستی عزیزم. من تو رو میشناسم. این حیای من نیست. این حیایی نیست که من میشناسم. هستی. حیای منی. خودت هم میدونی. فقط این ما میتونیم از اول شروع کنیم. میتونیم از نو شروع کنیم. میتونیم این کارو بکنیم. نمیتونم. چرا میتونی؟ نه نمیتونم. میتونیم. نمیتونم با تو باشم. نمیتونم با تو باشم. من برای خودم قواعدی دارم. برای من و تو خیلی دیر شده. من واقعا نمیتونم. میشه لطفاً بری؟ فقط برو. میخوای من برم؟ میخوای؟ آره برو. The road is long and it gets cold, but I move on, I can't let go. There's one thing I know, I came too far. Standing here at the crossroads, can't look back, I still got hope. There's one thing I know, we came too far. میخوام از داوینچی شکایت کنم در سطح فدرال و ایالتی به خاطر دادن صورت سود و زیان اشتباه. همه چی رو ریز بریز بنویس. ما که تو پروژهشون کوتاهی نکردیم. ولی قربان این بی‌انصافیه. چی گفتی؟ خیلی بی‌انصافیه. گوش کن ببین چی میگم. حق نداری با هم مخالفت کنی مراد. ببخشید قربان، نمیخوام ازت حمایت کنم. مراد! Ain't nothing that's gonna take over. Shit, know when they gonna take it, but I grab it. I'ma have it. I'm because of my habits. So I gotta do it, man. I thought I don't have this. Cause I be really putting, man. I want my status. Damn, they gonna see that I do this. They gonna see that I did this, though. Now they say, oh shit, I can't do the same when you did it, bro. خوبه بالاخره اومدی. شروع کنیم. نباید منتظر زدن بشیم. تو پیامت زده بودی اونم میاد. آره خب اخراجش کردم. چی؟ تو نمیتونی. ولی کردم. داوینچی همین الانش مشکل داره. اونم مدیر پروژه و همه چی بود. میدونه. فکر کنم خودم بدونم. ولی ببین قضیه شخصی بوراک. حق نداری همچین فکری بکنی. مخصوصا که پای کار در میونه. 2 وکیل من دارن روی پرونده کار میکنن. پرونده علیه 1 نفره. فقط 1 نفر. آره. باورم نمیشه. من چرا اینجا؟ میخواستی رو در رو واکنشمو ببینی. آره. عزیزم تو یه عنصر حیاتی تو داوینچی هستی. پس در امانی. البته فعلا. آره. بخشی از تحقیقاتی که در جریان هم هستی. پس فعلا سخت کار کن، حواست باشه، استراحت کن و از این حرف. تو یه هیولایی.
in the